به علامه فرمود چطور صاحب الزمان رو نمیشه دید در حالی که دست او در دست توست. جمال الدین حسن ابن یوسف ابن مطهر هلی رحمت الله علیه، معروف به علامه هلی، یکی از علمای بزرگ قرن هشتم هجریه که تو سال 726 هجری قمری از دنیا رفتن و تو نجف اشرف حرم امیرالمومنین علیه السلام تو سن 78 سالگی به خاک سپرده شدن. تو عظمت علمی علامه همین بس که موقع وفات محقق هلی، علامه حداکثر 28 سال سن داشتن و با اینکه اون زمان حدود 400 تا مجتهد جامع الشرایط تو نجف وجود داشت، اما ریاست شیعه امامیه به عهده ایشون گذاشته میشه. علاوه بر اینکه ایشون ملقب به علامه علی الاطلاق شده بودن و هیچ کس تو هیچ زمان همچین لقبی که مورد اتفاق همه علما باشه رو به دست نیاورده بود، لقب آیت الله هم تو اون زمان و قبل از اون اختصاص به علامه هلی داشت و تو اون زمان هیچ کسی ملقب به آیت الله نشده بود. اما علاوه بر همه این مقام ها و فضیلت های علمی، شاید بالاترین فضیلت علامه این بود که خودش رو خرج اهل بیت علیهم السلام و دین اسلام کرده. به عنوان مثال به علامه هلی خبر میدن که یکی از دانشمندان اهل سنت اما متعصب یک کتابی رو در مورد مذهب شیعه امامیه نوشته و یه حرفایی زده و بی احترامی های زیادی به اهل بیت علیهم السلام کرده. نه تنها این کتابو که نوشته، هیچ مردم هم دور خودش جمع میکنه تو مجالس، این کتاب رو برای اونها میخونه و اونها رو گمراه میکنه و شک و شبهه به دل جوانهای شیعه انداخته. اما جناب علامه نویسنده این کتاب از ترس اینکه نکنه کسی از علمای شیعه نوشته ها و شبهه های اون رو رد کنه، کتاب رو به هیچ کس نمیده. علامه هلی وقتی این خبر رو شنید به رگ غیرت دینیش برخورد و همش توی نقشه‌ای بود تا بتونه این کتاب ضاله و گمراه کننده رو به دست بیاره و بتونه نوشته های اون رو رد بکنه. اومد خودش رو به عنوان شاگرد این عالم متعصب سنی جا زد. یه چند وقتی در ظاهر شاگردش بود و همراهی اونو میکرد تا بهش نزدیک بشه. بعد از چند وقت که شرایط رو آماده دید، از محبت بین شاگردی و استادی استفاده کرد و ازش خواهش کرد که این کتاب رو به اون بده تا بتونه مطالعه بکنه. چون استاد سنی نمیخواست که بلافاصله دست رد به سینه شاگردش بزنه، از طرفی هم نمیخواست که کتاب دست شیعه ها بیفته، برای همین گفت من قسم خوردم که این کتاب رو بیش از یک شب به کسی ندم. کتاب رو بهت میدم اما فردا اول وقت باید برام بیاری. علامه هلی به ناچار قبول میکنه و همون زمان کم رو غنیمت میشماره. کتاب رو از استادش میگیره، باز میکنه و نگاه میکنه این کتاب پر از بی احترامی ها و شبهه ها و تمسخر اهل بیت علیهم السلام. با خودش میگه من زنده باشم و کسی به امیرالمؤمنین و حضرت زهرا و بچه‌های اونها بی احترامی کنه، برای همین سریع کتاب رو به خونه میبره و بدون اینکه استراحتی بکنه و غذایی بخوره، همین که به خونه میرسه شروع میکنه به بازنویسی کتاب. در حالی که داشت مطالب کتاب رو میخوند و از روی اونها مینوشت، برای مظلومیت اهل بیت علیهم السلام هم اشک میریخت. یه 4-5 ساعتی که بازنویسی کرد، دستش خسته شد، چشماش سنگین شده بود. این کتابی نبود که تو یه شب بشه تمومش کرد، اما علامه فقط همین یه شب و وقت داره. برای همین پا شد یه قهوه‌ای برای خودش درست کرد تا خوابش نبره و دوباره شروع کرد به نوشتن از روی کتاب. بعد چند دقیقه دید یه آقای عربی که ظاهر شبیه عرب‌های حجاز بود، از پله‌های خونه علامه بالا اومد. علامه با خودش گفت ببین، همین شبی که من کار دارم و باید از روی این کتاب بازنویسی بکنم، برام مهمون اومده. اسلامم خیلی به مهمون نوازی سفارش کرده. حالا چیکار بکنم؟ نمیتونم نوشتن کتاب رو ول بکنم، نمیتونم مهمونم رو رها بکنم و به کار خودم برسم. تو همین فکرها بود که یه وقت اون آقا گفت علامه داری چی مینویسی؟ گفت آقا یه کتاب دارم از روش مینویسم. اون آقا با همون صدای زیباش فرمود علامه، مثل اینکه دستات خسته شده، چشمات میسوزه، معلومه که خیلی وقت بیداری و مشغول نوشتنی، بذار من کمک بکنم و برات بنویسم. گفتم آقا این کتاب خیلی کتاب مهمیه، خطی و دستنویس هم هست، نوشتنش هم دقیقه، باید از نظر جمله بندی و اینها درست باشه. اگه یه جملهش جابجا بشه، نوشتنش فایده ای نداره و همه این زحمات به هدر میره. گفت یه خط بده برات بنویسم، ببین بلدم یا نه. علامه هلی قلم و کاغذ رو داد به اون آقا. اون آقا یه خط نوشت. دیدم چقدر درست و زیبا نوشت. گفت از این خطی که نوشتم بهترم میتونم بنویسم. یه وقت دیدم زیر اون یه خط دیگه‌ای نوشت از خط قبلی بهتر و زیباتر. گفت از اون 2 خطی که نوشتمم میتونم بهتر بنویسم. خط سوم رو که نوشت دیدم از 2 خط قبلی خوشتر نوشته. گفتم پس آقا خدا خیرت بده، شما بنویس، من برات رو کاغذها خط میکشم که کار بازنویسی کتاب سریعتر پیش بره. علامه میگه شروع کردم به خط کشیدن روی کاغذها و میدادم اون آقا هم با خط خوشش کتاب رو مینوشت. از خستگی نفهمیدم که کی خوابم برد.
به خودم اومدم دیدم انگار یه چند ساعتی گذشته و خواب بودم. یاد مهمونم افتادم اما دیدم کسی تو خونه نیست. با خودم گفتم ای داد بیداد، هم نتونستم از مهمونم پذیرایی کنم، همین که کار بازنویسی اون کتاب موند. ای کاش نخوابیده بودم. حتما اون آقا اومده 2-3 صفحه نوشته و رفته. اومدم سراغ کتاب، 10 صفحه ورق زدم، دیدم نوشته. 50 صفحه ورق زدم، دیدم نوشته. 100 صفحه ورق زدم، دیدم نوشته. همه برگه هایی که به اون آقا داده بودم پر شده بود از خط خوش اون آقا. خط آخر کتاب رو با خط آخر برگه تطبیق دادم. دیدم همه کتاب رو بازنویسی کرده. اما نگاه کردم پایین صفحه یه امضای کوچیکی کرده بود و نوشته بود حجت ابن الحسن المهدی. هر کی برای امام زمان علیه السلام قدمی برداره آقا بهش سر میزنه. علامه حلی هم برای اهل بیت علیهم السلام و دین اسلام خیلی کارا کرده بود. این مرجع تقلید تو تمام علوم اسلامی استاد ماهری بود. مناظره هایی با علمای اهل سنت داره که تو یکی از مناظره ها جلوی سلطان محمد خدابنده پادشاه مغول وقتی تو 1 دقیقه 4 مذهب اهل سنت رو شکست میده سلطان شیعه میشه که میتونید لینک این ویدیو رو از بالا ببینید و تماشا کنید. اما این تنها تشرف ایشون خدمت امام زمان نبود. علامه حلی یه شب جمعه طبق رسم عرب‌های عراق از حله راهی کربلا شد برای زیارت آقا سیدالشهدا علیه السلام که انشالله قسمت هممون بشه. الاغ و مرکب خودش آماده کرد و یه مقدار وسایل و غذای مختصری هم برداشت و زد به دل جاده. بین راهی شخص عربی که پیاده بود به کاروان تک نفره علامه حلی اضافه شد و همراه علامه راه افتاد. وقتی یه مقداری از راه رو رفتن و با هم مشغول صحبت شدن علامه متوجه شد که این شخص آدم دانا و اهل علمیه. انگار از عربهای معمولی نیست و از روایت و فقه و اصول سر در میاره. برای همین تو مسائل مختلف علمی با همدیگه بحث کردن و هرچی علامه بیشتر صحبت‌ها و استدلال‌های این مرد عرب رو میشنید بیشتر متوجه میشد که این مرد صاحب علم و فضیلته. علامه مشکلاتی که براش تو علوم مختلف پیش اومده بود و سوال شده بود رو یکی یکی از اون شخص سوال میکرد. اون آقا هم همه اونها رو به صورت مستدل جواب میداد. تا اینجای ویدیو رو اگه دوست داشتین به زحمت لایک کنید تا یوتیوب به افراد بیشتری نشون بده. اگرم تازه وارد کانالمون شدین و به این مدل مباحث علاقه‌مندین حتما کانال رو سابسکرایب داشته باشید. تا اینکه به یه مسئله رسیدن. تو اون مسئله شخص عربی فتوا و نظری داد که علامه مخالف با اون بود. گفت آقا حدیث و روایتی که در مورد این مطلب باشه و حرف شما رو تایید بکنه نداریم. اون مرد گفت حدیثی در همین مورد شیخ طوسی تو کتاب تهذیب آورده و شما از اول صفحه تهذیب فلان مقدار ورق بزنید تو فلان صفحه سطر چندم اون حدیث رو مشاهده میکنی. علامه حلی تعجب کرد که این شخص کیه که اینقدر تسلط داره تو کتاب روایی که حتی صفحه و خط اون روایت مد نظر هم حفظه. نمیدونم، اینو از خودم میگم. شاید علامه تو دلش خدا خدا میکرد که ای کاش این شخص عرب پیاده دانا همون آقایی باشه که همه عالم منتظرش هستن. برای همین علامه ازش پرسید آیا تو زمان غیبت میشه امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف رو زیارت کرد یا نه؟ تو همین لحظه تازیانه یا عصایی که دست علامه بود از دستش افتاد و اون شخص بزرگوار خم شد و اون از روی زمین برداشت و تو دست علامه حلی گذاشت. تو همون حالتی که دستاش تو دستای علامه حلی گره خورده بود به علامه فرمود چطور صاحب از زمان رو نمیشه دید در حالی که دست او در دست توست. علامه حلی بی اختیار خودش رو از روی حیوان به زمین میندازه تا پاهای حجت ابن الحسن رو بوسه بزنه، اما از هوش میره. وقتی که به هوش میاد کسی اونجا نمیبینه و میفهمه آقا رفته. بعد از زیارت کربلا و وقتی به حله برمیگرده سراغ کتاب تهذیب میره و تو همون صفحه و همون خط اون روایتی که آقا بهش راهنمایی کرده رو اونجا میبینه. بعد علامه حلی به خط خودش کنار همون روایت مینویسه که صاحب از زمان من رو به این حدیث راهنمایی کرد. یکی از دانشمندان میفرمان من کتاب تهذیب علامه رو دیدم و دستخط علامه رو کنار اون روایت مشاهده کردم. شاید اولین سوالی که از شنیدن این تشرف‌ها برای آدم پیش بیاد اینه که مگه علما چی کار کردن برای اسلام که به همچین مقام‌هایی رسیدن؟ همینقدر بگم که تو گرماهای کشنده 40-50 درجه نجف که هیچ امکانات رفاهی وجود نداشت همین علامه حلی حدود 500 جلد کتاب نوشته. تو همون زمان پسر علامه حلی جناب فخرالمحققین مجتهد جامع الشرایطی بود. به خاطر گرمای هوا علامه حلی 10 روز یا یه هفته به یه منطقه خنک‌تری برای ییلاق میرن تا آب و هوایی عوض بکنن. وقتی که از ییلاق برمیگردن 1-2 روز میبینن پسرشون فخرالمحققین نمیاد نماز جماعت که بهش اقتدا بکنه. آروم به پسرش میگه پسرم چیزی شده من شما رو 2-3 روز تو نماز جماعت نمیبینم.
فخرالمحققین با کمال ادب میگه پدر من شما رو عادل نمیدونم. هم فتوای شما و هم فتوای من اینه که امام جماعت باید عادل باشه تا بشه پشتش نماز خوند. علامه هلی لبخند میزنن میگن چرا منو عادل نمیدونی؟ میگه برای اینکه شما 10 روز رفتی ییلاق وقت و عمر خودتو ضایع کردی. کسی که عمرشو ضایع بکنه از نظر اسلام عادل نیست. مردم به حرف و علم و قلم شما نیاز دارن. شما 10 روز رفتی خوش گذروندی. علامه هلی گفت پسرم امروز بیا نماز جماعت، چون تو اون 10 روزی که ییلاق بودم این کتاب تبصره المتعلمین رو نوشتم. علامه 82 کتاب فقهی رو تو اون 10 روز خلاصه کرده یک کتاب که مرحوم حاج سید احمد آقای خانساری این کتاب رو تو 7 جلد، هر جلد حدود 700 صفحه شرح علمی زده. گفت پسرم من عمر خودم رو ضایع نکردم. این کتاب محصول اون 10 روز ییلاقیه که بودم. یعنی تمام فقه اهل بیت علیهم السلام تو سینه علامه هلی بود. شما اگر میخواید ماجرای تشرف عجیب مقدس اردبیلی با امام زمان علیه السلام رو بشنوید، حتما این ویدیو رو ببینید. یک نفر مانده از این قوم که برمیگردد. یا علی مدد.